فصل 52. یک وصلت شگفت‌آور. گوینده مهسا بیک. روزی که من نزدیک شهر مجیدو در سوریه او را دیدم، وی که کنار هرمهب قرار داشت مست بود و به همین جهت چشمهای او تیره می نمود. ولی در آن روز مشاهده کردم که چشمهای زیبا و درخشان دارد و چون فکر می کرد که من از طرف با کتامون می آیم، مسرت و کنجکاوی منخرین بینی بزرگ او را به لرزه درآورد و بعد خندید و دندانهای سفیدش نمایان شد و من دیدم که لباس مصری در بر کرده ولی در آن لباس ناراحت است. دو دست را روی زانو نهادم و رکوع کردم و آنگاه برخاستم و نامه جعلی شاهزاده خانم با کتامون را که آمی تهیه کرده بود به وی دادم. در آن نامه ساختگی با کتامون مرا به عنوان نماینده خود نزد شاهزاده هاتی معرفی می کرد و می گفت که من سینوهه پزشک سلطنتی و محرم تمام اسرار وی هستم و چون از تمام اسرار شاهزاده خانم آگاه می باشم، شوهر آینده او هم نباید اسرار خود را از من پنهان کند و در قبال سوالات من باید جوابهای درست بدهد و به من اعتماد کامل داشته باشد. شوباتو گفت سینوهه، چون تو پزشک سلطنتی و محرم اسرار زن آینده من هستی، من هیچ چیز را از تو پنهان نمی کنم و می گویم که بعد از اینکه من با شاهزاده خانم با کتامون ازدواج کردم، کشور مصر مثل کشور خود من خواهد شد و تصمیم گرفتم که مطیع قوانین و رسوم مصر باشم و به طوری که می بینی لباس مصری پوشیده ام و اینک رسوم طبس را فرا می گیرم تا وقتی وارد آنجا می شوم مرا به چشم یک بیگانه ننگرند. من خیلی میل دارم که هرچه زودتر چیزهای تماشایی مصر را ببینم و از قدرت خدایان مصر که بعد از این خدایان من خواهند بود مطلع شوم. ولی بیش از همه خواهان دیدن زن آینده خود با کتامون هستم، زیرا می‌دانم که باید با او یک خانواده سلطنتی جدید تشکیل بدهم. بنابراین راجع به او صحبت کن و بگو آیا همانطور که شنیده‌ام زیبا هست یا نه. به من بگو که قامت او بلند است یا کوتاه و سینه اش چگونه می باشد و آیا قسمت خلفی اندام او وسعت دارد یا نه. سینوهه، هیچ چیز را از من پنهان نکن و اگر می دانی که در اندام شاهزاده خانم عیوبی وجود دارد بر زبان بیاور، زیرا همانطور که من به تو اعتماد دارم تو هم باید به من اعتماد داشته باشی. اعتماد شوباتو از افسران هاتی که مسلح اطراف خیمه ایستاده بودند نمایان بود و من می دانستم که عقب من نیز چند نگهبان نیزه‌دار ایستاده اند که اگر حرکتی مظنون از من دیدند نیزه های خود را در بدن من فرو کنند. لیکن من اینطور نشان دادم که آنها را نمی بینم و گفتم شاهزاده خانم با کتامون یکی از زیباترین زنهای مصر است و چون دارای خون مقدس خدایان می باشد تا امروز دوشیزگی خود را حفظ کرده، زیرا نخواسته که همسر مردی شود که شایسته او نباشد و به همین مناسبت قدری بیش از تو عمر دارد. ولی عمر یک زن زیبا به حساب نمی آید، برای اینکه زیبایی او همواره وی را در عنفوان جوانی نشان می دهد. شاهزاده با کتامون دارای صورتی است مانند ماه و چشمهای او بیضوی است و تو اگر چشمهای او را ببینی تاب و توان را از دست می دهی. قامت شاهزاده خانم نه خیلی بلند است و نه کوتاه و قسمت خلفی بدن او عریض می باشد و این موضوع از نظر طبی نشان می دهد که وی می تواند فرزندان متعدد بزاید. لیکن کمر شاهزاده خانم مانند کمر تمام زنهای مصر باریک است و از این جهت مرا نزد تو فرستاده که من تو را ببینم
و از تو بپرسم که آیا تو می توانی برای او شوهری خوب و قوی باشی؟ زیرا شاهزاده خانم که تو را در خور همسری خویش دانسته، انتظار دارد که تو بتوانی وظایف شوهری را نسبت به وی به خوبی انجام دهی. وقتی شاهزاده شوباتو این سخنان را شنید، دست خود را تا کرد که من بتوانم برجستگی عضلات بازوی او را ببینم و گفت بازوی من به قدری قوی است که من می توانم زه بزرگترین و محکمترین کمانها را به راحتی بکشم و هرگاه سوار الاغ شوم قادر هستم که با فشار پا استخوان‌های الاغ را در هم بشکنم. صورت من هم این است که می‌بینی و مشاهده می‌کنی که هیچ نقصی ندارم و تا امروز به خاطر ندارم که ناخوش شده باشم. گفتم شوباتو، معلوم می شود که تو یک جوان بی تجربه هستی و از رسوم مصر اطلاع نداری. زیرا تصور می نمایی که یک شاهزاده خانم مصری که خون خدایان در عروق او جاری است، یک کمان است که بتوان زه او را با بازوان قوی کشید یا یک الاغ است که بتوان استخوان‌های وی را با فشار پا شکست. نه شوباتو، یک زن زیبا و جوان برای چیز دیگر شوهر می کنند و به همین جهت شاهزاده خانم مرا نزد تو فرستاده که اگر تو هنوز از علوم عشق بازی با یک زن اطلاع نداری، من این علوم را به تو بیاموزم. شوباتو از این سخن که انکار کیفیت مردانگی وی بود خشمگین شد و صورتش برافروخت و مشت را فشرد و افسرانی که اطراف خیمه بودند خندیدند. ولی چون شوباتو صلاح را در آن می‌دانست که نسبت به من خشونت نکند، بر خشم خود غلبه کرد و بعد گفت سینوهه، تو تصور می‌نمایی که من یک کودک هستم و هنوز با یک زن تفریح نکرده ام. من تا امروز با بیش از 2 بار 60 زن تفریح نموده ام و همه از من راضی شدند و اگر شاهزاده خانم تو یک مرتبه با من تفریح کند، خواهد فهمید که مردان کشور هاتی بهترین مردان جهان هستند. گفتم من این موضوع را حاضرم قبول کنم، ولی تو چند لحظه قبل گفتی که هرگز ناخوش نشده ای، در صورتی که من از چشمهای تو میفهمم که شکم تو بیمار است و تو را اذیت می کند. یکی از حیله‌های اطباء برای اینکه بتوانند از توانگران زر و سیم بگیرند، همین است که به یک مرد توانگر بگویند که تو بیمار هستی. چون انسان هر قدر سالم باشد، وقتی از یک طبیب بشنود که او را بیمار می‌داند، حس می‌کند که بیمار است. زیرا هر قدر انسان سالم باشد، باز بعد از شنیدن این حرف از طبیب به یاد می‌آورد که دیشب نتوانسته زود بخوابد یا دیروز وقتی از خواب برخاسته قدری احساس کسالت کرده یا پریشب آنطور که مایل بود نتوانست غذا بخورد. به خاطر آوردن هر یک از این وقایع کوچک که در زندگی سالمترین اشخاص پیش می آید، کافی است که انسان را قائل نماید که پزشک درست می گوید و او بیمار می باشد و باید خیش را معالجه نماید و آن وقت پزشک اگر بداند که آن مرد توانگر است می تواند که زر و سیم زیاد از او بگیرد. ولی من نسبت به یک طبیب طماع که به قصد استفاده مردی سالم را بیمار معرفی می نماید یک مزیت داشتم و آن این که می دانستم که شوباتو از شکم ناراحتی دارد، چون اطلاع داشتم که در نهرهای آب صحرای سینا مقداری زیاد از ماده سود وجود دارد و این ماده بعد از اینکه با آب وارد شکم شد تولید اسهال می کند، به خصوص در کسانی مثل شوباتو که پیوسته آبهای گوارای سوریه را می نوشید و به آب صحرای سینا عادت نداشت. من این موضوع طبی را بر اثر مسافرت در صحرای سینا آموخته بودم و می دانستم هر کس که وارد صحرای سینا می شود و از آب مخلوط با سود می نوشد، اسهال می گیرد.
شوباتو از حرف من خیلی حیرت کرد و گفت سینوهه، تو چگونه به این موضوع پی بردی؟ گفتم من از چشمهای تو فهمیدم که از شکم ناراحت هستی، در صورتی که چنین نبود و چشمهای شوباتو او را ناخوش جلوه نمیداد و شاهزاده هاتی گفت ولی هیچ یک از اطبای من نتوانستند که به این موضوع پی ببرند و همانطور که تو میگویی من از شکم ناراحت هستم و همین امروز چند مرتبه برای رفع مزاحمت در صحرا نشستم. پس از این حرف شاهزاده هاتی دست به پیشانی خیش زد و گفت حس می کنم که پیشانی من گرم است و چشمهای من سنگین شده و خود را ناراحت می بینم. گفتم شوباتو، به پزشک خود بگو که دوایی برایت فراهم کند که ناراحتی شکم تو را از بین ببرد و امشب بتوانی آسوده بخوابی. زیرا بیماری اسهال صحرای سینا خطرناک است و من که خود پزشک هستم دیدم که عده‌ای از سربازان مصر از این بیماری در همین صحرا مردند و هنوز کسی از علت این بیماری اطلاع ندارد. بعضی میگویند که این بیماری ناشی از بادهای سوزان صحرای سینا می باشد. زیرا بعضی از این بادها سمی است و برخی عقیده دارند که ملخ‌هایی که در این صحرا پرواز می‌نمایند این بیماری را به وجود می‌آورند و بعضی هم این بیماری را از آب می‌دانند. ولی چون دارای اطبای خوب هستی و می‌توانی به آنها بگویی که تو را معالجه کنند، من یقین دارم که امشب آسوده خواهی خوابید و فردا به راه خود به سوی مصر ادامه خواهی داد. وقتی شاهزاده هاتی این حرف را شنید به فکر فرو رفت و بعد نظری به افسران خود انداخت، لیکن چیزی نگفت. اما من می‌فهمیدم که وی به زبان حال به من می‌گوید سینوهه، چون تو این مرض را به خوبی می‌شناسی، دوای آن را هم خود تهیه کن و به من بخوران. من با اینکه می‌دانستم که وی چه می‌خواهد، سکوت کردم و خود را به نفهمی زدم تا اینکه شوباتو گفت سینوهه، چرا خود تو این دارو را که سبب معالجه این مرض می شود به من نمی دهی؟ من دستها را به رسم استنکاف تکان دادم و با صدای بلند به طوری که همه بشنوند گفتم من هرگز این کار را نمی کنم. زیرا اگر من دارویی به تو بدهم و حال تو بدتر شود، اطبای تو و افسرانت فوری مرا متهم خواهند کرد و خواهند گفت که من تعمد داشته‌ام دارویی به تو بخورانم که حالت بدتر گردد و لذا همان بهتر که اطبای تو در صدد مداوایت برآیند و به تو دارو بخورانند. شاهزاده تبسم کرد و گفت سینوهه، اندرز تو مفید است و من طبیب خود را احضار می کنم که به او بگویم که دارویی به من بدهد که جلوی ناراحتی شکم مرا بگیرد. زیرا من تصمیم دارم که با تو غذا بخورم و از تو سرگذشت‌های مربوط به شاهزاده خانم با کتامون را بشنوم و مجبور نباشم که لحظه به لحظه از خیمه خارج شوم و در صحرا بنشینم. آنگاه شاهزاده شوباتو طبیب مخصوص خود را احضار کرد و من دیدم که وی مردی است اخمو و بدگمان، ولی بعد از اینکه دانست که من قصد ندارم با او رقابت کنم، صورتش باز شد و تبسم کرد و طبق دستور شاهزاده یک داروی قابض برای او فراهم نمود و پس از اینکه خود او داروی مزبور را چشید به شاهزاده داد که بنوشد. تا روزی دیگر و ادامه داستان. بدرود.